در ایام محرم برای شما یک ختم بسیار بی‌نظیر آماده کردم که این ختم بی‌نظیر رو میتوانید در مدت کوتاهی انجام بدید، اما قدرت بسیار فوق‌العاده‌ای داره. اون هم در باز کردن بصیرت شما و ادراکات شما و همچنین مکاشفه‌های شما. با من همراه باشید تا هم از این ختم بی‌نظیر و هم برکات این ختم در این ماه بسیار بی‌نظیر بی بهره نباشید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجا که هستید دور از کجی و کاستی و مریضی باشید و همواره تندرست. عزیزان، یک مطلب رو بارهای بار براتون عرض کردم. اگر میخواید در زندگیتون نور خداوند و برکات خداوند در زندگیتون حاصل بشه، یادتون نره به پدر مادرتون و به بزرگترهاتون حتما احترام و خدمت بکنید. خب گرامیان، ما میدونید که ماه محرم رو در پیش رو داریم و در ماه محرم خب خیلی از برکات و جدای این که ماه نو میشه، جدای از اون خب ماه محرم خصوصیات خاصی داره و از این ماه میشود برکات خیلی زیادی اصطلاحاً دستاورد داشت. من هم برای شما، برای اینکه از این ماه بهره مند بشید، ختومی رو آماده کردم که یکی رو امشب برای شما خواهم گذاشت و از اون بتونید انشالله استفاده کافی رو ببرید بدون اینکه معطلی داشته باشیم. بریم و این ختم رو و شرایطش رو من براتون بگم. عزیزان دوستان، من قبلا در مورد چشم سوم، بصیرت و این مسائل صحبت کردم، اما فقط یک یادآوری من بهتون بکنم. اون هم این هست که کسی که دنبال چشم سوم هست یا بصیرت باز، یادتون نره که شما حتما میبایست این رو پله پله برید. اینجوری نیست که شما یک شبه یک کاری رو انجام بدید، فردا بلند بشید بگید عجب من همه چیز رو دارم درک میکنم یا به همه ادراکات میرسم. و اگر همین استثناء وجود داشته باشه، فکر میکنم 1 در میلیون هم نباشه. پس باید استپ با استپ، پله به پله، بسته به دستور که چقدر شما دستور رو میان برتر بگیرید، چقدر دستور رو اون کسی که به شما میده خودش قدرتمند باشه و اینها همه موثر هستن. خب پس این رو یادتون نره، از هیچ دستوری انتظار پر سیمرغ نداشته باشید که آتیش بزنید و فردا پاشید اصلا یه چیز دیگه شده. عالم انرژیست و میدونید که همه این مسائل، چه خرابتر شدنش چه درست شدنش، هر جفت اینها نیاز به زمان داره و زمان تنها چیزی است که تکلیف انسان رو مشخص میکنه. خب یادتون نره. بسیار خوب، حالا این ختم چند روزه هست، من برای شما این رو توضیح بدم. عزیزان، ختمی که در پیش رو داریم، این ختم رو میتونید 7 روز انجام بدید، میتوانید 14 روز انجام بدید و میتونید 21 روز انجام بدید. یا این رو میتونید انجام بدید یا این رو میتونید انجام بدید یا این رو. حالا من چیزی که برای شما در نظر گرفتم همون 21 روزه هست که شما میتونید استفاده بکنید. یادتون باشه فقط بانوان گرامی یک جوری ختمشون رو انتخاب بکنن که در ایام ماهانه طبیعی نباشند و این بسیار بسیار مهمه که باید این ایام رو به اصطلاح رعایت بکنن. مطلبی که دیگه باید بدونید و به اصطلاح حتما به شما یادآوری میکنم، اون هم این هست که افرادی این رو باید انجام داده باشن که پاکسازی شده باشن یا پاکسازی نموده اند. افرادی که آلودگی دارن، سحر دارن، این دارن، آن دارن، نمیتوانند این ختم رو انجام بدن. من باز دارم میگم قوز بالاقوز تو زندگیتون درست نکنید. اول از هر کاری باید پاکسازی بکنید، بعد که پاکسازی کردید انشالله بقیه ختمات رو، دستورات رو انجام میدید. حالا من برفرض میگیرم که شما پاکسازی رو انجام دادید، خیلی از مسائل رو انجام دادید و نیاز به چیز دیگه ندارید و الان مستقیم میرم سر دستور. عزیزان، این دستور رو هم میتونید در اتاق خاص انجام بدید که خیلی بهتره و هم میتونید در به اصطلاح همون جای انجام بدید که حالا دیگران هم اصلا اشکال نداره، ولی تو هم میتونید سعی بکنید در یک جای انجام بدید که به اصطلاح معمول
کسی مزاحمتون نشه و بتونید تمرکز رو داشته باشید. مطلب دیگری که باید بدانید این هست که شما گرامیان در خونه‌ای که این ختم رو، حالا هر چیزی که بنده میذارم، اگر زنی دارید که حامله هست و بالای 3 ماه 4 ماه حامله هست، این ریسک رو نکنید و این ختم رو انجام ندید. فرزند نونهال دارید، مثلا تازه به دنیا اومد، این کارا رو نکنید در اون خونه ها. سعی بکنید اینا رو رعایت بکنید. هیچ کانالی مثل کانال بنده نیست که اینا رو بهتون بگه. چرا؟ چون در وهله اول برای بنده از هر چیزی مهمتر سلامت شما و خانواده شماست. قرار نیست در علوم غریبه پا بذارید بیچاره بکنید خودتون. خب اولین مطلب این هست که من همیشه به شما گفتم که شما ختمایی که براتون میذارم میتونید 2 قسم انجام بدید. یکی بعد از نمازها و یکی هم خب معمولا بعد از عشا در میان شب. اینی که بعد از نماز دارید، حالا اون عزیزانی که نمیخوان نماز بخونن یا به هر دلیلی نماز ندارند، اونا دیگه خود عزیزان میدونن، من با اونا کاری ندارم. ولی عزیزی خودش حالا تصمیم گرفته نماز بخونه، میتونه بعد از نمازشون رو استفاده بکنه. حالا به هر دلیلی که اون فرد در هر دین و آیینی هست، من اصلا کاری باش ندارم، ولی اگه نماز داشته باشه در اون میتونید انجام بدید. خب بعد از نمازهاتون عزیزان، همونجا که نماز خوندید ابتدا 21 آیت الکرسی میخونید در همونجا که نشستید. بعد از اینکه 21 آیت الکرسی رو خوندید، بعد اون میاید سراغ آیه چی؟ آیه و کذالک نوری ابراهیم تا آخر آیه من الموقنین. این آیه و کذالک نوری ابراهیم سماوات و الارض و لیکون من الموقنین، این آیه رو هم 21 مرتبه میخونید. بعد از این که اینها رو خوندید عزیزان، سر به سجده میگذارید و در سجده میگید یا سمیع یا بصیر ایاک نعبد و ایاک نستعین. این هم بعد از نمازتون شما در هر روز همین رو میخونید. منتها در طول روز، حالا بجز ایام نمازتون، هرچه میتوانید ذکر استغفار مخصوص بگید. اگر جای من گفتم استغفار مخصوص این هست که من قبلا هم گفتم، استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. این میشود چی؟ میشود استغفار مخصوص. تا میتونید، حالا عدد نذارید، مثلا 10 تا میتونید بگید، 50 تا میتونید بگید، 20 تا میتونید بگید، خودتون میدونید و این مطلبتون. این رو در طول روز بعد از نمازتون هر چقدر میتونید در این کار میکنید اونها میتونید بگید. خب قبل از اینکه ادامه بحث رو من بهتون آموزش بدم، تا اینجا رسیدیم و حالا برای اینکه هم به کانال کمک کرده باشید، اگر صلاح میبینید این کانال به دردتون میخوره، اگر وارد خانواده ما نشدید خوشحال میشم سابسکرایب بفرمایید، عضو کانال بشید و ما رو هم خوشحال بکنید و قدمتون بذارید رو چشم ما و حتما عضو کانال بشید. زنگوله کانال رو عزیزان بزنید و بگذارید روی همه یا آل، و برای اینکه به الگوریتم یوتیوب همین سیگنال رو بدید که این کانال به درد میخوره و دیگران هم ازش استفاده بکنن و به دیگران هم پیشنهاد بده، حتما عزیزان گزینه لایک رو بزنید و حتما 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید که بسیار به کانال کمک میکنه. عزیزان هم که میتونن از طریق گزینه سوپر تانکس به کانال کمک بکنن خیلی خوشحال میشیم. هر چند اندک کمک بسیار بزرگی میکنن. سپاسگزارم از همراهی شما که کانال رو حمایت میکنید، چون کانالش اسپانسری نداره به جز شما عزیزان. و اما میریم سراغ قسمت نیمه شبتون. شما عمل رو عزیزان تا قبل از ساعت 2 شب باید اتمام رسونده باشید. یه جوری ساعتتون رو انتخاب بکنید، مثلا ساعت 10 11 شب انتخاب بکنید که تا 2 شب کارتون تموم شده باشه و دیگه بعد از اون موقع نمونه. خب اگر اتاق دارید خیلی بهتر، اتاق ندارید هم همون جایی که هستید. فقط یادتون باشه بخور آغاز باید داشته باشید. بخور آغازتون چه هست؟ دانه اسپند به اضافه مقداری همون کندر رو باز براتون در نظر گرفتم، یا لبان و انسا که
این رو با هم میکوبید، ذره‌های کوچولو درست میکنید و یه چند حب میندازید برای اینکه فضا رو فرکانسش رو تغییر بدید و دیگه نمیخواد در طول لزومی نداره. بخور کردید بهتر، بخورم نکردید لزومی نداره. بسیار خوب. یادتون نره وارد اتاق میشید یا هر جا هر کاری میخواد بکنید، اول 14 صلوات مخصوص اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیاء و المرسلین علیهم اجمعین و 14 استغفار مخصوص. بسیار خوب. استغفار مخصوصم که چند دقیقه قبل بهتون گفتم، حتما اسراف و بعد تحسین انجام بدید. در برنامه گذشته در موردش صحبت کردم، برید برنامه گذشته رو ببینید و بهتر هست عزیزان، باز هم دارم میگم که چی استفاده بکنید. خیلی خیلی بهتر هست که در یک اتاق خاصی باشه و اون پاکسازی اونها رو هم دیگه از بس تکرار کردم، من باور بکنید دیگه روم نمیشه به دوستان بگم. یادتون نره محیطتون رو پاکسازی بکنید. در اون اتاقی که میشینید دستور انجام میدید آینه نباشه، عکس نباشه، عروسک نباشه و این مسائل رو رعایت بکنید. بسیار خوب عزیزان و گرامیان، حالا میخواد بشینید ختم رو بعدن که اسراف انجام دادید، تحسین انجام دادید، ختمتون به چه صورت است؟ یه مقداری آب جلوتون میگذارید، کاسه آب، حالا 7 یا 9 قطره گلاب داخل آب میریزید و داخل این آب گلاب میریزید، آب رو میذارید جلوتون و شروع میکنید به انجام ختم. ابتدا بعد اینکه 14 صلوات استغفار رو اینها رو گفتید، شروع میکنید میرید سراغ آیه نور. آیه نور رو 72 مرتبه میخونید بدون بسم الله الرحمن الرحیم، نیازی نیست، یا اگر یک بار هم گفتید همون یک بار اول و بقیه رو پشت سر همون میخونید. بعد اینکه این رو خوندید میرید سراغ سوره قاف عزیزان، سراغ سوره قاف. سوره قاف به آیه فکشفنا انک غطاک فبصرک الیوم حدید رسیدید. این آیه رو از فکشفنا، آیه فکشفنا که رسیدید تا آخر حدید، این آیه رو شما باید کلا 3 مرتبه سوره قاف رو بخونید. هر باری که به این آیه رسیدید این آیه رو 21 مرتبه تکرار میکنید. من این رو بذار بنویسم، فکشفنا انک غطاک فبصرک الیوم حدید. پس در هر باری که سوره قاف رو میخونید به آیه فکشفنا انک غطاک فبصرک الیوم حدید رسیدید، 21 مرتبه آیه رو تکرار میکنید و در این آب که میدمید بماند، به کف دو دستتون بدمید، از بالای پیشانیتون دستتون رو بکشید بدون برداشتن تا روی وسط سینه‌تون. 21 مرتبه در هر بار که تموم شد، کلا 3 تا 21 مرتبه میشه، اول 63 مرتبه در 3 مرتبه سوره قاف باید فکشفنا رو تکرار بکنید. بعد اینکه 3 مرتبه سوره قافتون تموم شد، سراغ سوره یاسین میرید عزیزان. سوره یاسین رو میخونید. در هر مبین که رسیدید این دعا رو باید بخونید. حالا من دعا رو اینجا براتون مینویسم و بسیار خوب. دعا این هست: اللهم یا نور علی کل نور، یا مجیب الدعوات، یا قاضی الحاجات، یا کاشف السر والخفیات، اکشف لی ابواب رحمتک و ابواب غیبک و ابواب نورک و اکشف لی والحجاب عن عینی و عن قلبی حتی انظر الى العوالم الروحانیه به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. آیه رو من براتون دوباره این اصطلاح دعا رو میخونم. در هر بار که دعا رو خوندید، در هر مبین یاسین که رسیدید، این دعا رو 3 بار میخونید این قسمت رو. و اینجایی که میگید که اکشف لی، اینجا باید نام و نام مادرتون رو بگید، تکرار بکنید در هر بار.
اللهم یا نور علی کل نور، یا مجیب الدعوات، یا قاضی الحاجات، یا کاشف السر والخفیات. اکشف لی، مثلا علی پسر مثلا مریم یا زایده مریم، یا مثلا مریم مثلا بنت یا دختر مثلا آزاده. نام و نام مادرتون رو میگید. ابواب رحمتک و ابواب غیبک و ابواب نورک و الحجاب، اینجا که میگید افشف لی الحجاب عن عینی و عن قلبی حتی انظر الى العوالم الروحانیه به حق الله لا اله الا هو الحی القیوم. این رو که 3 مرتبه گفتید، دوباره بقیه سوره یاسین رو میرید، دوباره به مبین که رسیدید، دوباره این رو هم 3 مرتبه میگید. وقتی تمام شد عزیزان، اینها رو هر چی میخونید در آب باید بدمید. هر چی که خوندید کارتون تمام شد، یاسین هم به انتهاش رسید، سر به سجده میگذارید عزیزان. در سجده این رو دوباره میگید، یا کاشف السر والخفیات، ایاک نعبد و ایاک نستعین. بسیار خوب عزیزان، دوستان گرامیان، این در همینجا تمام میشه. اگر از اتاق میخواستید بیرون، یادتون نره که در برنامه گذاشته من بهتون گفتم که حتما تحسین خروج بخونید. اگر در همون اتاق میخوابید بهتر، که چه بهتر، شما در هر 7 روز 1 روز باید در اون اتاق بخوابید. این از این. اما مسئله مهمتر این هست عزیزانی که 7 روز 14 روز، خب 7 روز که معمولا این اصطلاح عکس العمل برای هر کس ایجاد نمیشه، ولی عزیزانی که از 14 روز به بالا ختم رو گرفتن، از روز مثلا 12 13 شب 14 یا مثلا 10 به بعد معمولا تعداد بیشتر این اتفاق براشون میفته. در زمانی که در رویا هستید دریچه های خاصی باز میشه و از دریچه ها افرادی رو میبینید با لباس های نورانی یا نور وارد به اصطلاح رویای شما میشن و یا شما رو اجابت میکنن، یا در حینی که چشماتون باز هست ممکنه درگاه های رو ببینید. به هیچ وجه نیازی نیست بترسید، چون این نشانه بسیار خوبی است از این که شما دارید به اون درجه میرسید. شبی هم که این اتفاق براتون افتاد عزیزان، یادتون نره فرداش باید یک چیزی انشالله باید خیرات بکنید. اگر کسی هم خواست از این عمل انصراف بده، یادش نره که حتما 3 مرتبه سوره زلزال بخونه و در جا کلمه اشتاتن رو 3 مرتبه تکرار میکنید و دوباره میرید انتهای سوره و در آخر هم 7 مرتبه میگید انصرف و 7 بار تکرار میکنید. بعد میگید از این عمل انصراف دادم، اگه به واسطه این عمل چیزی وارد زندگیم شد یا راه ارتباطی ایجاد شد، راه ارتباطی قطع بشه و اون عزیزان هم به جای خودشون برگردن. بارک الله فیکم و علیکم. انشالله که از این هم بهره مند بشید. ما رو هم در این شب‌ها دعا بکنید عزیزان. کانال به شدت به حمایت شما نیاز داره. از این کانال دریغ نکنید، لایک هاتون رو، حمایت هاتون رو در قبال این آموزش ها باور بکنید. این کارهایی که از شما خواسته میشه هیچ هست. امیدوارم که بهره مند بشید. برای ما دعا بکنید. بهترین ها رو براتون آرزو دارم و تا آموزش بعدی کانال لایو رو هم داشته باشید و در اونجا پرسش و پاسخ بعدی دادار پایدار یارو یاورتون.